مهرورزان زمانهای کهن هرگز از خویش نگفتند سخن، که در آنجا که تویی بر نیاید دگر آواز ز من. ما همین رسم کهن را بسپاریم به یاد، هرچه میل دل دوست بپذیریم به جان، هر چیز جز میل دل او بسپاریم به باد. آه باز این دل سرگشته من یاد آن قصه شیرین افتاد. بیستون بود و تمنای دو دوست، آزمون بود و تماشای دو عشق، در زمانی که چو کبک خنده میزد شیرین، تیشه میزد فرهاد. نتوان گفت به جانبازی فرهاد افسوس، نتوان کرد ز بیدردی شیرین فریاد. کار شیرین به جهان شور برانگیختن است، عشق در جان کسی ریختن است. کار فرهاد برآوردن میل دل دوست، خواه با شاه در افتادن و گستاخ شدن، خواه با کوه در آویختن است. رمز شیرینی این قصه کجاست که نه تنها شیرین بی نهایت زیباست؟ آن که آموخت به ما درس محبت میخواست، جان چراغان کنی از عشق کسی، به امیدش ببری رنج بسی. تب و تابی بودت هر نفسی، به وصالی برسی یا نرسی، سینه بی عشق مباد.